اوه عجب گرافیکی ها، عجب گرافیکی ها. خب آردی باید بگم که باید با سنسیویتی 10 سنسیویتی تا ته میاری بالا و حتی متوجه میشی که چه دابل استانداردی چه بلایند فیفی وجود داره، ولی باز هم مثل یک ربات خیلی زیاده. خبره ببخشید ما موت باید جا بجا چی جا بجا کردم من؟ ایمینگ سنسیویتی اونم داده کنترلر، چیکار دارم میکنم؟ دکمه چیز اگه داره رو اوه مای گاد، اوه سترونگ. چقدر راحت اچ پیم چیز میشه، چخ میره. نورمال دیفیکالتیه بازی فمبویا واقعا. اینا رو میزنن و فکر میکنن تستوسترون. حالا چیزی که ما دیدیم این بودی که فمبویا بازی میکنه باش. دارک سولز رول داره، رول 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 بده، رول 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 رول. متاسفم ولی اون چون دفعه قبل نیمد، باگ بود. ما سر یه باگ قرار بود اینجا گیر کنیم. هلو هلو، بازی که دریا میزنی تایش همین میشه دیگه، تایش همین میشه. یا علی با میدل ماوس باید این بگیری، چه چیز عجیب و غریبیه دیگه. ولی خب عوض نمی کنیم. اون هرتیکس حالا توفنگاتون رو برید به من. ای بابا دیر رسیدم مردن برادرز. ای بابا دقیقاً not will go unpunished, not will go unpunished, you have to suffer. ای بابا انمی به همین راحتی به همین مردی. اسپیس مارین ها، دف واچ ها، ما میریم اینو میزنیم اونو میزنیم، سربازهای امپرور همه ضعیفن دیگه، ضعیفن، چیکارشون کنیم واقعا. یا مردی؟ ای بابا ای بابا اب نردش توفنگ خوبی. آج فیزیک شنله الان باعث شد درگیریم بیشتر بشه، بیشتر درگیرشم اصلا. اکشن که بحث شد مخاطب ها باعث شدن که یه سری جای گرافیک و یه سری چیزای خوب اتفاقا من از ایمیرس بودن در بیاره. من که این هرسم کنه داستان 300 تا کتاب وارهمر 40K فقط در 30 دقیقه. آرهش وای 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 اون چند روز اول که چیز اومده بود، وارهمر اسپیس مارین اومده بود، من اصلا عصبی بودم باشه اینجورم که من وارهمر هد نیستم. خب داستانشو منم اونقدر نمیدونم، خیلی کلی میدونم، مثلا کتاباشو نخوندم، خیلی کلی میدونم. ولی مثلا همیشه میگم وارهمر 40K چیزیه که من قبل از اینکه تو زندگی برزرک بخونم میخواستم سراغ وارهمر 40K برم و به هر دلیلی نرفتم. و
این خیلی واسم چیز دیگه خیلی جالبه که یارو میاد اینطوری میکنه، گیم میاد یک ویدیو یوتیوب 15 دقیقه نهایت 30 دقیقه میبینه و اینجوری که من میدونم داداش، من همه چیه همه رو میدونم داشت، اینه دیگه چی بیشتر از این چی داره مگه؟ این اینو میکشه اونو میکشه تمام شد بابا بزن دیگه. حالا یارو گارد میگیره تو چقدر خنده ای، تو چی آخه؟ من چی بهت بگم؟ زدم و سی من زدم، حساب نیست، قبول نیست. یارو با 20,000 تا سوسک دیگه اومده. یه شیل بده اونو بزن، یه شیلد میده این، یه دونه پری، یه دونه شیلد میده. ببین ریاضی همش اینا جنگ نیست، ریاضی. برد امپرور. خدایا حس میکنم نفهمیدم باید چیکار کنم. این گرایپ بازی که دستم بیاد حله، وقتش لاکین کنم. فنبوی مود اکتیویتد، این بازی برای فنبوی هاست. منفجرشو ببینم. بدو این ور اونور ببینیم ریسورس چی میتونیم برداریم. البته یا برو آقا. خب این بمبا رو بده من. خب مرسی. من باید برگردم سراغ سب کنم. تمام شد. What؟ من دوبار الکی مردم، یعنی اصلا دور خودم میچرخیدم. تو نیازی نیست همه اینا رو بکشی. من تصور این که قراره همه اینا رو بکشن و تامی ندارن و بجز اینم باز قراره مثلا ریسپانشن، همون بار اول خستم کرد. همینجوری دور خودم چرخیدم، تمام شد، بازی رفت جلو. فورد امپرور. اوه من هم در کنار برادرهام میمیرم، اما قبل از اینکه بمیرم تسلیم نمیشم. هر چند تا از اون که میتونم با خودم میبرم. Get the idea, get the philosophy. فورد امپرور. یه ریلود بزنم، اینا رو زدم ما با اینا اصلا. یا برو اون ور بچه. نه ببین بازی نذاشت، بازی اینطور که این ولکن نیست. بازی من تا آخرین لحظه میشه بازی از من ضعیف تره. You know what I'm saying? You feel me fam? من اراده قوی تری دارم حتی از چیزایی که دیولوپرای بازی داشتن. فورد امپرور. اوکی. Accused of heresy. چی؟ تو میشن موفق نشدی؟ heresy. درود بر شما. قربان تو. اجازه بده هرسی. صحبت وسط کاتسین؟ اونم وسط شعارها. What the fuck؟ What is your reward? My salvation is my reward.
Death. Death. Oh, I know this one. What is your pledge? Uh, Pledge is eternal service. اگه اشتباه نکنم با حالا اینا رو میتونی تو الان کمک کنی من. با وجود اسپیس مارین 2 Surgery. داستان کنن وارهمر 40K و پروتاگونیست یه مقدار تغییر پیدا کرده و الان پروتاگونیست اصلی دنیا وارهمر در از همین تایتس اگه پرونانسش اشتباه نگم. آره اولا که سلام و عرض خسته نباشید خدمت آره، عزیز. آره. این صحبت ها ببین مین پروتاگونیست و اینا نداره، یعنی تو آره، هر ولی گیم خب- داستانی یه نفر رو داری، ولی الان مثلا اینکه تایتس مهم شده سر این رزیستنسی که توی داستان اسپیسمانی یک نسبت به اون وارپ پروژکت آبجکت داشت و آره سر همینه که یه ذره خاص‌تر شده، یه سری اتفاقات بیشتر دارن باعث حول میشه که محورش بیشتر توجه میچرخن. بشه. آره و سر همینه که آره الان خیلی فوکس روش هست، به خاطر میگم حالا این داستانش میگه اسپیس مارین 2 یه پروپاگانداست. الان یادم افتاد که فکر کنم یه همچین حالتی داشت، به خاطر اینکه کلا مارینه ها خب یه چیز خیلی ریریه تو این دنیا، یعنی واقعا تعدادشون خیلی کمه ولی شکلی که نشون داده میشه انگار خیلی زیادن. بوک آره، هم که دقیقاً. هست و Has remade. دقیقا همینه. یعنی اکثرا فکر می‌کنن که خب آقا چرا اسپیسماینا نمیفرستید برن انجام بدن ماموریت و میشن رو انجام بدن و فلان، ولی بنجا که آره مثلا چرا اینا رو نمیفرستید برن همه رو بکشن، اینا تعدادشون کمه، اینا نهایت ماکسیمم تعدادی که دارن چیزی بوده 1 میلیون نفره تو کل کهکشان. این مقیاس رو این شکلیه و اون دیوار اصلی برای مقاومت جلوی نبردها و دفاع کرده از منطقه‌های مختلف اون سربازا همین ارتش معمولی که بهشون میگن ایمپریال گارد و اینا واسه یه اپریشن ها و میشن های خاص فرستاده میشن که اونا رو انجام میدن. And more resilient. آخه ببین وارهمر یه جوریه، بعد مثلا زندگی مثل هنری کویل دیدی، حالا هنری کویل هم خیلی آدم دابل استاندارد و هیپوکریتیه، یعنی یه سری جاها من اون آدمو که واقعا پیگیرن نگاه میکردم اتفاقا دقیقا عامل اصلی مشکل سر خود هنری کویله، یعنی اصلا الکی یه سری چیزا نسبت به چیزایی که دوست داره میگه. ولی الان تصویر خوبیه دیگه از یه آدم نرد که هر صحبت هر چی میشه او وارهمر ویچر. الان قشنگ وارهمر بخواید مثلا چیز کنی دنبال کنی واقعا باید یه فن اونطوری باشی، چون من یادم اون سری داشتم مثلا یه بحث چیز بود بین آرتیسا، بحث بود سر وارهمر که آقا چرا دیگه دیزاین تروپی هست و اون شولدر گارد ها همشون حالت مثلا این نیم دایره‌ای رو داره، خیلی دیزاین ساده ایه، چرا مثلا طرح‌های پیچیده‌تر چیز نمیشه اینا. بعد اون من توی رابط هولی انداخت، یه مقدار اون موقع هم داره تو داستانش رفتم که مثلا هر کدوم از این نقشایی که روی شولدر اینا رفت داره مثلا اینجوری رندوم نیست، آقا چه بدونم 6 تا ستاره هست، چه بدونم 6 تا خدا رو طرف کشته، فلان چیزه، فلان نمادو داره، قضیهش اینه، فلان چیزو نوشته یا فلان زهرماره از این دست است، بعد این دسته میخوره به این منتها. اینجور الان که مثلا 2 ماه چیز نکردم کامل یادم رفته، چون یه چیزیه که واقعا باید باش 24 درگیر باشی، مثل یک زبان میمونه که این حتی الان اینش خیلی بامزه است، شاید اینو مثلا بعضی از اسپیسمارین اینطوری تعریف کنم، مثل یک زبان میمونه که تو باید هی با خودت تکرارش کنی، اگه تکرار نکنی یاد میره و کاملا اون فاز چیزی هم که داره بلایند فیف و در هر شرایطی فورد امپرور بگو این زهر ما را قشنگ همونه، فقط تکرار کن فورد امپرور نظر فراموش بشه. ولی خب همین اول من مشکلی که با بازی داشتم خدا رو شکر سریع هم حل شد. گیم پلی بازی من بعضی موقع گیم پلی بعضی بازی یه طول میکشه بفهمم، نمیفهمم مایندستش چیه، یعنی مثلا نمیفهمم چه جوری باید بازی کنم. یه ذره سریع‌تر دستت میادش. نسبت اولش یهو خیلی قشنگ خیلی زیادی بلایندی، ولی بعد یهو قشنگ انگار همه چیو میفهمی، کور بازی رو میفهمی چی. سریع بازی دیگه هم اینطوری شده بودم. بعد آخه بدبختیش اینه تو وقتی مخصوصا یه ژانر فقط بازی نکنی، هر بازی از تو یه درخواستی داره، یک زبانی برای خودش داره. دقیقاً
سر همون به چیز میگفتم، به زمین بگم یه لحظه، به اوجم میگفتش که تو این همه گیم زدی چطوری تو نمیفهمی؟ اینجوری هم اتفاقا چون زیاد گیم زدم هیچی نمیفهمم. یعنی خیلی چیز عجیبه. ولی خب بگو. این داستان من سر دکمه های بازی ها خیلی دارم. حالا من چون کنسول پلیرم سر داستان دکمه خیلی زیاده. من متافور رو بازی کردم، بعدش یه ذره رفتم بالدرز گیت بازی کردم. بعد توی متافور فکر کنم بود که آریک مثلا تایید می‌کرد اون اکتی که می‌خواستی انجام بدی، اکشن تو تایید می‌کردی، همچین حالتی داشت. بعد اونور توی بالدرز گیت مثلا ترنو پس می‌کرد آریک، بعد من عادت کردم این آریک رو بزنم. و چه ترنهایی که من الکی پس کردم که بالدرز گیت رفتش. تو اونم خیلی زیاد باز نکردم، ولی آره این دکمه‌شون معمولا تو مخمه. آجی واسه دایورسیتی کالکولیشن آوردم. Lieutenant, forgive my hesitation. I am merely surprised by this development. As am I. خب این بحث دایورسیتی تقریبا هستش، خب بعد خیلی جامع‌تر هستش. منتها چون تو این مثلا ما یه لیژن کلا داریم، خب فقط چیزن مثلا مغولن، خب مثلا اسپیس مغولن قشنگ کاملا. یه دونه لیژن داریم که مثلا همشون پوستشون تیره است و این شکلی بهشون پرداختن. مثلا یه گروهی داریم که فقط فیمیل کاراکترش. آخه اصلا بحث همش باشه نیست، مجبور شدن اینو بیارن توی مثلا بازی دیگه. اصلا آخه بحث احمقانه، چون این نظر که تو مثل زندگی چیز تو هر اثری که درست میکنی خب یه پاراللی داره با زندگی واقعی، و تو زندگی واقعی اگر به نسبت اون به نظر من به نسبت اون عصری که از داستان توش قرار میگیره شدت دایورسیتی رو بالا پایین میکنی. وقتی تو مثلا یه داستانی گذاشتی که تو سال 40,000 خب فاکینگ معلومه که دایورسیتی هست. اصلا این کانسپتی که اصلا معنی نداره هیچ، اصلا چون فرق میکنه دیگه. مثل قضیه گیه منتها تو زمان رومن ها یا الان، اون موقع قطعا توی سال 40,000 قراره فرق کنه اون کانسپتش و اینکه اصلا چرا این آدما با همن، تا صرف اینکه خب یه ژاپنی هم بین خودمون جا بدیم. من اینم میخواستم بگم که اون طرف ممکنه بحث حالت توجیه به نظر نیاد که خب نه دیگه یعنی چی داستانشون 40,000 این کانسپت معنی نداره. مهم اینه که اون اثر رو آدما تو 2025 دارن میسازن. پس حرفی که داری میزنی مثلا چرته، ولی خب بستگی داره با اینکه با کی طرفی، با چه داستانی طرفی، با چه نویسنده‌ای طرفی، چه بدونم با چه دنیایی طرفی، چقدر قابل قبول اون چیزا رو در میاره که حتی اگه واقعا به بهونه این چیزای زوری هم باشه بگی نه آقا که قبول. خب وارهمر 40K قبول. آخه میدونی مثلا که کسی اون ستینگ رو در نظر نمیگیره اصلا. یعنی تو مثلا میری نگاه میکنی توی ویچر اعتراض میکنن که چرا مثلا سیاه‌پوست نداره. خب اصلا یارو لهستان اصلا نیست همچین چیزی، مثلا یه دونه باشه در کل لهستان. یهو میبینی همین الانش هم نیست. آره الانش هم نیست و اینجوری که خب چرا اونجا نداره، چون نیست. مثلا در نظر نمیاد چیزای دیگر رو، فقط انگار که مهم چون اثرا دارن میخونن میبینن مثلا میشنون انگار باید باشه تا ثابت شه اینا وجود داره. اینا هست اصلا دلیل بودنشون اینه که خب یعنی اینجایی که الان اینجا نیستن یعنی قطعا یه جا دیگه هستن و همین خودش نشون میده که اینا وجود دارن. میدونی چی میگم؟ اگر تاکید داری روی موضوع که نباید نشون بدیم که یعنی اینا هستن ما بهشون اهمیت میدیم، just leave them alone. خودشون هم انقدر خوشش باشه. اصلا دایورسیتی باید خیلی چیز با دقت و با ظرافتی انجام بدی، چون یه سری کانسپت ها رو مثلا اگه بخوای زوری چیز کنی ابی میبره که مثلا آقا آدما قبیله گران بالا ببری، پایین بیا ببریشون قبیله گران. بعد فرض کن مثلا همه جا دایورسیتی باشه، خب قبیله گرا یعنی حذف شده بین آدما، همه یا با هم کنار اومدن، دنیا گل و بلبل. اصلا این اوتوپیاست. میدونی اینجا دوباره برمیگردی به متافور. برو متافور. واقعا من همون اومد تو ذهنم. واقعا یک اثر چقدر ای خدایا. هی میخوام برم اینور نگاه کنم، هی
این چیزا بعضی موقع من کسخل میکنه و خودم یهو میفهمم اینجوری هم که بود فایت. ببین مثلا آیکون اینجوری که برو اونور و من تو همه بازی اینجوری هم وقتی مثلا میگه برو اونور انگار یک انرژی باعث میشه که من هیچ طرف دیگه ای نرم، مستقیم این میمون فقط برم به اون سمت. اکسپلور رو ازم حذف میکنه و الان یه لحظه گیر کردم شدم یه لحظه برو این من نگاه کنی آکینگل. اکسپلوریشن عجیب غریبی هم نداره، یعنی تو نهایتا اکسپلوریشن ریواردی که واسه داره عمو گرینیده و یه سری دیتا استاتی که مثلا کالکتیبل های بازی هست. که آدم باز میخواد اصلا یه چی ببینه، اصلا هر بازی حالا نباید این بازی اون چیزی که میاد اون میگه برو اینور اصلا یهو اینطوری میشه که آقا من نمیخوام انگار اینوری برم هیچ برم، فقط بریم سمت این زرده دیگه ولش کن چه کاریه. ولی حس سنگین بودنشو هستم خداوش، یعنی آره مثلا ببین شاید یه نفر مثلا چیز کنه یا خب کنده عملا کنده خب، ولی یه جوری تونسته در آورده که در بیاره که نگی اسکافته گیر میکنه دیلی انیمیشن داره فلا اینجوری باشه که نه آقا این انقدر من سنگینم که فاکینگ میدونی علیش نمه یه خر دارم آره دقیقا همینه. من اینجا یه سوالی که میپرسه حرفی نامفهومه، یه چیزی که خیلی میپرسم و میگن که چه جوری دادش این واقعی نیست. اول که خب مشخص واقعی نیست، یعنی چی چیزی نگفت که مثلا واقعیه. اینجوریه که چه جوری با این آرمور به این سنگینی مثلا یارو این شکلی میدوه، چون آدم نیستن اصلا، خیلی ساده است. دقیقاً نمیدونم ساده است. نمیدونم سر این موضوع چرا بحث میشه، چجوری اینقدر واقعا من بحث سر این موضوع ندیده بودم. what the fuck. همینجوری هم برداشتن همینجوری هم گیرز آف وار بهتره و من اینطوری هم که من گیرز آف وار رو بازی نکردم ولی دیدم نه متفاوته واقعا. بهتر و بدتری نمیدونم متفاوته. خب مثلا اون سیستم کاوری گرفتن و تندازیه رو نمیتونی این کار کنی که خب گیرز آف وار مثلا خیلی خفن باحال بود و اینا، نمیتونی بگی نه حالا بعد آخه مثلا اینه که یه بازی یه چیزی رو میاره بعد تو اوکی هر کسی که بعد از این داره از این مکانیک و سیستم استفاده میکنه از روی اون بازی مثلا اسپیدن این چیزی که خیلی کلینجه اصلا نیستم کلا. من کیوم چی کار میکنه زدم نفهمیدم صرفا ریج میده. حس کنم یه حالت کمربند توری بازی، یعنی مثلا دیفیکالتیشو هی یه سر جا میخوام بزنم رو هارد بعد یه جاهایی رو نورمال همین یهو یه جور وانشات میشه میشه من غلط بکنم بزنم رو هارد ولش کن هم چیل ریلکس اوکی هم نورمال تو نورمالمون داریم میمیریم دیگه. دیفیکالتی جدید هم آوردن توی چیز همین از انجلز آف دف بالاتر فرصت نمی‌کنی که حتما الان مین استوری برو بعد حالا تموم کردی حالا مثلا اینا رو واسط باز کن. حالا به نظر من تعادل توی دیفیکالتی در میاره حس نشدن تکرار رو، یعنی اینطوری باشه که تو حس کنی داری اکزیکیوت میکنی یا رو حس کنی هر لحظه حواست نباشه وان شات میشی. منتها یه بازی مثلا یه مشکلی داشت یادمه فکر کنم سی آف استارز بود و رزبوتن اینو میگفت اگه اشتباه نکنم یا یکونه بودم میگفتش که یه مشکلی که من بازی دارم اینه که دیفیکالتیش وقتی بازی رو میفهمی و یاد میگیری چون همه چی دستت اومده به نظر ساده میاد، به نظر میاد داری ایزی میری خب، ولی به محض اینکه شل کنی یا توجه نکنی میبینی نه سخته، نه واقعا اون دیفیکالتی هست، یعنی صرفا چون تو داری توجه میکنی به اون مکانیکا برعکس اون چالش حس نمیشه و این خیلی چیز عجیبه. یعنی اینو در آوردن اگه مثلا اینطوری بشه خیلی تقریبا همچین چیزی هست. یعنی تو اولش اونجوری که خب اوکی همین من باید بشینم اینا رو بکشم اینا که مثلا وان شات میشن چرا باید من این کارو بکنم خب خیلی یه لحظه حواست نیست ببینید که وان شات شدم رفت همون دیفیکالتی نورمال اینجوری خب یعنی چی الان این کارو میکنی چه گویی بخورم
کلافم. آخه چیزه خیلی آخه مثل جا سخت میشه اون ور قراره با فقط برای شما گذاشت. یعنی واقعا به کارم میاد چون هر بار من دارم یه جور دیگه نگاه میکنم اینجوری هم میگه آخه ببین لیترالی میگه اوپن دی گیتس و من مثلا لول اومدم جلو 2 تا دروازه گنده جلومه دیگه یعنی تقصیر من نیست. خدایا همه توی مرد این که ببین یه سری چیزا داره تو شاید ریز به نظر بیاد ولی باعث میشه من هیچ ترشم خب و به نظرم واسه منطقیه اینکه یارام اکچولی دارن یه کاری میکنن چی میگم آره. یعنی من اولین بار دیدم که باری کلا یعنی اصلا من الان مثلا اینطوری هم برم اینور اینا همه رو خودم بزنم دیگه میرم خب اوکی این یه نفر رو بکشم از این گنده هم اومده قرار نیست بمیره دیگه بعد تو یه لحظه یارو مرد بعد اینجوریام که what I have a team مثلا فینیشر میزنه اینجوری مثلا پشمات میریزه میاد فینیشر تو رو مثلا آره اینش دقیقا همون قضیه چیزه دیگه تو من بازی کردم که الان من توجه سازنده ها به جزئیات توی بازی که تو اصلا وقت نمی کنی جزئیاتش رو ببینی اینقدر نمی هستش رو خیلی پسندم. آره این بازی خیلی دیتیل هایی یعنی جو که یه لحظه تو اینجا آروم وایسی جزئیاتی رو آرمورت وجود داره دیتیل هایی که هستش اون منطقه اگه هرچی بیشتر توی وارهمر باشی بیشتر پیدا میکنی دیگه سر اثر دیگه بابا حتی من چیزشم یک سری جاها به نظرم به بهترین نحو عملی نشده ولی حتی چیزشم خیلی خوب در اومده لفظشو یادم رفت یه شما اتک میدی به چیز انمی برای اینکه وزن اتک تو حس کنی باید میگه لحظه که گیر کنه مثلا چیزیه که تو مانستر هانتر وایز توی بتا نبود نمیدونم دقیقا بهش چی میگفتن ولی مثلا این الان هر اتکی من میدم اصلا کاراکتر وای میسه استان انیمیشن دارم الان و اینطور نیستش که هنوز انیمیشنش ادامه بده و ایمپکت اتکات حس نشه. چقدر من از این موضوع بدم میاد که این حس نشه ایمپکت. آره خیلی چیز مهمیه خیلی چیز مهمیه اینجوری که کامبوش رو داره ادامه میده. آره آخه ببین میدونی به درستی باید استفاده کنی از اون وقتی مثلا یه اتفاق خواهد افتاد که اوکی تا حریفی که داری آره اتکا که داری بهش میدی اونقدر خب بدونی وزنش حس نمیشه چون حریف خیلی قویه مثلا باس فایت مثلا به نظر معمولا منطقیه آره نسبت مهمه دیگه کلا آره ولی تو خیلی بازی همین مثلا الیت ماب ها هم این مدلی ان که آیدون کیر واقعا چیکار من میذاره مثلا یه اتک میزنه فقط کامبو تو کنسل اما واره یه سری بازیه که اصلا کلا آخه ببین چیه به قولی رو گفتن پرینسیپل آف انیمیشنه یعنی اصلا یه چیز فاندامنتاله یعنی کاملا تو نباید اصلا بیخیالشی همچین چیزی رو باشه آقا اتنشن بذار من میخوام اینا رو بزنم دیگه چیکار داری علی تمامی ندارم من باید برم نمیشه نه اندلس یا آقا رفت مسئله‌ای که هستش رو اینجور مواقع مثلا یه کمبو یه چیزی میزنی یه داستانی هستش رو دی ان دی که میگن مثلا دی ام ای چیزی رو رعایت میکنن قانون کول بودنه یکی رول اف کول آره یه کار خفنی داره میکنه نزن تو ذوقش دیگه بذار کارش آره. انجام نه که نه قانون اینجا نمیذاره بذار انجام بده با حال ایتس فان تو بازی هم این هستش مثلا تو یه کار خفنی داری میکنی داری بازی که کمبو میزنی مثلا حرکات خفن داری حال میکنی بعد یارو یه اتکی معمولی میزنه بعد کمبویی که مثلا میبینی اون لذت رو ازت میگیره اینکه من چیکار داشتم میکردم اصلا منطق خیلی جا کلا چیز چرت پرتیه و تو مثلا اگه مثلا خیلی رول آف کول تو بازی بخوای نگاه کنی تنها چیزی که جلوشو میگیره منطقه یعنی مثلا واقعا منطقی نیستش که چرا این اتفاق الان بیفته و اوکی الان فرض کن یه لحظه منطقی باشه تو خودت حال میکنی در هند سرویس اوکی هر چقدر کلیشه است که سفینه منفجر میشه بعد یهو
مستر چیف میپره تو سفینه خودش، اوکی هوکرز که کلیش هست جواب میده. یعنی اگه هر چیزی جز اون باشه اصلا کلا یه مسیر متفاوتی میره. دقیقاً با اون بولتر یه دونه میزنی یارو وان شات میشه. مثلا همینو خیلی دوست دارم، چون بازی این فینیشرها رو، فیتالیتی هایی که داری و این فینیشر مووهایی که مثلا میزنی رو نیومدن یه کات سین جدا بذارن که اون که مثلا نشون آره. میده اینو میگیری این همونقدر نرم و روونه که تو داری انگار کمبو میزنی و من با این خیلی حال میکنم. مثلا تو فرست برزرک کازان هم همین بود، فینیشر رو وقتی میزنی من وسط کمبو مثلا خیلی دوست دارم. فرست برزرک کازان الان بهترین نمونه است سر این حرفی که داری میزنی. چقدر اون بازی تو همه، یعنی آره خیلی وصله. اصلا ببین اول من داشتم مثل سولز بازیش میکردم و کاملا اشتباس. مثل بازی فایتینگ باید بازیش کنی، تو داری کمبو میزنی، یعنی کاملا و کمبو داینامیکی که بولتکان من فکر کنم همینجوری اولش اینجوری که خب اوکی نو برینر دیگه، بعد میبینی یه جوری میمیری از یه جوری ببر. بابا همون بار اولی که دوبار مردم دیدی دیگه، بار سوم صرفا دور خودم، یعنی یه بار تصمیم گرفتم من بچرخم، نه هیچ کاری هم نکردم، فقط اینکه بچرخم کارو در آورد واقعا. و چیز اوکیه که مثلا نوبرینر نیستا، مثلا میدونی من اینجوری هم که اتفاقا نوبرینر بود اون موقعی که با انرژی میری سمتش خب بازی میزنتت درجا تو اینجا که این چه مزخرفیه، میدونی آدم همچین درخواستی میکنه ها، ولی به محضی که اونو بده حالت به هم میخوره. نوبرینر بخواد باشه الکی. آبالود من داشتم بازی میرفتم و هیچی نفهمیدم، یعنی میشستم گیم پلی خودم دوباره دیدم اینجوری بودم که این چه تصمیمایی من دارم میگیرم، چیکار دارم میکنم. به اینجا که میرسه یه اسم کال آف دیوتی انگار نمیدونم پیچ عجیبیه نیستم ولی خب استفاده کنیم. اوه مای گاد بیا اینجا بابا سرجان. اوه مای گاد انرژی. هیچ نمیبینم اما اهمیتی ندارد. دشمنانم را نابود خواهم کرد. برادران برای برادرهود. او مای گاد آی والا ما یه بار اینقدر که من داج دادم هری نتونستم بکنم، اینقدر که گفتم داج دادم، حالا دیگه داجم داداش دیگه نمیتونم پلی معمولی مو بدم. هلپ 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 می هلپ می هلپ می. مرسی. من الان فهمیدم یکی از اشتباهم کجاست. به محض اینکه داج اولو میدم اینطوری هم که اوکی الان مثلا این اتک رو بزنم و اشتباه میکنم چون اتک بعدیشی میخواد بزنه، ولی اگه من به موقع باشم این حرکت رو میزنیم و آره چیکار برادر بلد نیستی، برادر بلد نیست. بیا من اینجوری میرم اینجا. دان خب بازی از من میخواست یه دو برم اونجا بعد بیام اینجا، ولی I'm smart و این حرفا دیگه.
بازی فمبویاس. حالا من که بین فمبویا دیدم میرن اسپیس ندارم. یه دونه برو بالا برو بالا برو بالا بیا پایین. اوه مای گاد بزن یکی بزن الان میمیرم. اونور سکشوال تنشن من تو خیلی زیاده. What the fuck are you doing brother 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 no that's heresy. Truly the work of the چون هم مثال میزنم مثلا نمونه بارزش برزرک یه سری من دیدم که تو یوتیوب برن خلاصه داستان میبینن و حتی یه سری یوتیوبر فارسی هستن که مثلا اینجوری که داستان برزرک و اصلا شکل تعریف کردنشون که حال به هم زنه. یعنی من اون کسی که اون ویدیو رو دیده بود انقدر بهش ریدم که رفت برزرک رو خون. و جالبش اینه تو اثر رو داری مستقیم میخونی به خاطر ترجمه بعدش بازم بد فهمیده بود، بازم یه تجربه دیگه داشت، چه برسه به این که حالا تو یوتیوب یکی واسه تعریف کنه چقدر بد تعریف کنه. مثلا کلا یه دنیای دیگه است، اصلا اشتباهه. چرا به اسکیپ کنم مثلا حواسم اصلا برزرک هر داستانی رو تو باید خودت باش درگیرشی، هر داستانی رو تو باید خودت باش درگیرشی، کلا تجربه توه. یعنی اصلا ببین چرا یه سری جاها یه سری آدم هست سر نقد انقدر ترای هارت میگن آقا نقد هیچ معنی نداره. خب هر چقدر هم تکنیکالی بگن که این اینجوریه فلانه فلانه، هرچند که همیشه 100 ابجکتیولی نیست و اون منتقده هم سابجکتیولی یه سری جا داره اون نظر رو بایست چیز میکنه و نمره میده. این تویی که تجربه میکنی اثر رو و یه چیزی یهو توش پیدا میکنی که اصلا یک تعریفی از توش در میاری که هزار اصلا کل مخاطبا میتونن به تو بگن که این برداشت اشتباهه. خب به این دلیل 2 + 2 = 4 فلان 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 فلان. حتی خود کارگردان مستقیم گفته مفهومش اینه، در نتیجه برداشتی که تو داری اشتباهه. خب ولی این چون دقیقا همین برچسب میخوره که نه تو اشتباه فهمیدی نه درستش دقیقا اینه، اصلا دیگه اون باعث شده تجربه کردن محتوا تبدیل به یک هنر بشه. خب که تو بتونی شکلی یک اثر تجربه کنی که آره اوکیه که 4 تا برداشته حتی اگه حقیقت و دروغ محض رو در نظر بگیریم هم حقیقتی توی اون برداشت نیست، بد متوجه شدی، ولی اون چیزی که متوجه شدی خیلی خاصه خیلی باحاله و تو اینو قرار نیست هیچ وقت یادت بره تا اون حقیقت محض رو. ولی خب آخه ببین انیمه لیترالی داره جا میندازه، یعنی تو برای همین میگم بحثشون متفاوته. تو داستان یوتیوب رو داری میبینی مثلا داره ادای اینو در میاره که داره کل داستان رو مثلا روایت میکنه پنل به پنل دیالوگ به دیالوگ. انیمه 1998 تو میبینی و عملاً 100 چپتر رو خوردی. اونم چی؟ برزرک که هر چپترش ماشاءالله اینقدر طولانیه، 3 چپتره مثلا شاید یه مانگا شونن باشه یا این مانگایی که هفتگی میان کلا 100 چپتر یهو حذف شده که بتونه اون داستان خوش جا بده، کاراکتر حذف شده، یه سری چیزای مختلف رو بتونه نشون نمیده و نتیجهش این میشه که آره انیمه خوبیه ها ولی من دوست ندارم 5 از 5 بهش دادم 5 از 5 بشه، ولی دوست ندارم معرفیش کنم به هیچ وجه. چرا؟ چون اینطوری هم که من پیشنهاد ندادم باز بچه ها رفتن دیدن چون انیمه راحت‌تر و دیگه دسترس پذیرتره. یارو میاد به من اینطوری میکنه پارسا پس برزرک میگن چی شد همین بود؟ اصلا طرف حس نمیکنه که مثلا حتی تو همون چیزی که داره بهش نشون میده هم یعنی بجز چیزایی که کات کرده دیگه اون ایمپکت رو نداره. خب تو وقتی یه سری استیک ها رو یه سری چیزای ریز که به نظر شاید بی اهمیت میاد یه سری
اتفاقهایی که واسه کاراکترها میفته، یک سری دیالوگ‌ها رو هضم می‌کنی تا یه سری ایونت‌های بزرگتر رو یهو نشون بدی، اتفاقا برعکس تاثیرش کمتر میشه. خب برادر، یعنی اصلا صفر میشه یه سری جاها. تو اینجوری که خب اوکی، حالا من به این کاراکتر تجاوز شد، خیلی بی‌رحمانه است این حرفو بزنم، ولی خب چیکار کنم؟ خب ولی مثلا توی که مانگا رو میخونی، چطوری سلام، توی که مانگا رو میخونی اینجوری که میدونی تو از اول یک ایموشنال کانکشنی با اون کاراکتر ارتباط برقرار کردی که وقتی به اون لحظه میرسه نمیتونی سفر رو نگاه کنی، انقدر آزاردهنده است، حتی اگه بگیم سکشوالایز شده. خب اصلا حال به هم زنه. حالا چه بسا که برزرک به نظر من از بعد اکلیپس برزرک میشه. خب خیلی هم میگن نه دیگه، اکلیپس ته تهشه، آرک 10 از 10، از اونجا به بعد مثل ویلن ساگا میشه فارملند ساگا، گادز اصلا هیچی رو نمیکشه دیگه، خشونت نداره. آقا this is path of healing. This is path of healing. و این که مثلا هر کاراکتر چقدر عذاب کشیده جذاب نیستش که. این که اون کاراکتر چقدر عذاب کشیده و چطور به اون بدبختی ها واکنششون میده و چی کار میکنه و چه مسیر رو طی میکنه که زیباست و حتی یه سجا شاعرانه است. که مثلا اون سکوتی که گاتس میتونه تجربه کنه، اون فایتی که میتونه نده. تو کسخلی اگه از گاتس فقط اینو میخوای که خب فقط درگیر شه، فقط فایت بده، فقط خشونت، فقط به فاک بره. داداش این هر بار درگیر میشه به مرگ نزدیکتر میشه، رو بدنش نمیکشه دیگه. تو آدمی طرفداری. بعد حالا این بحث مربوط به مانگا بیشتر، ولی وقتی طرف انیمه رو صرفا میبینه، انیمه اینجوریه که خب خیانت، تجاوز، تمام. نه اون لاف ترینگل رو حس میکنه، نه اون پف آف هیلینگ رو حس میکنه، نه اصلا اینو حس میکنه که اثر صرفا یه چیز دارک فانتزی میفیکال نیست. خب یک چیزیه که سوار میشه روی اون چی بهش میگفتن خدایا، سوار میشه روی هم تجاوز و چیزای این شکلی. ولی تهش چه انیمه چه مانگا اینجوریه که اینطوری صحبت میکنن، نه حاجی مثلا دارک ترین اثر و خشونت آمیزترین اثر صرفا همینقدر کافیه. نمیاد راجع به این صحبت کنه که نه، یک اثری که خیلی عمیق‌تر روی تم تجاوز و یک سری چیزای این شکلی سوار میشه و تأثیری که میتونه بذاره و رابطه‌ای که بین چند نفر هست که تجاوز هم دخیل بوده و همه چی داره کات میشه. یعنی حرفم اینه، چون خواستم اینو صرفا به نسبت انیمه نگم، بگم که به نسبت مانگا هم همینه. یعنی تو حتی مانگا رو هم یارو کامل میخونه باز شوته، یه دنیای دیگه است. نمیگم الان باز دوباره نمیگم حتما باید این برداشت رو داشته باشه، ولی یه چیز خیلی مشخصه تو تصویره. چطور تو نمیتونی این بخش ببینی و ذهنت حذف میکنه؟ مگه میشه؟ یه خیلی دیگه داریم وارد چیز میشیم. میخوام چیز کنم، میخوام بحث جزئی نشه، ولی خب هر کارش میکنی میشه. یه نظریه که خیلی کم دیدم داشته باشن، ولی کاملا باید موافقم. چی رو دقیقاً؟ چون من داشتم حرف می‌زدم متوجه نشدم دقیقاً چی رو میگی، کجا رو میگی، یا کجا رو در اصل با هم موافقت میکنی. گرافیک عجب گرافیکی داره. رزولوشن هم پایین، چراغ‌ها را روشن. اوه در تاریکی فلمترو رو میزنی و تستوسترون آجی، تستوسترون نمیزنه. الو بهترین گیم دنیا اسپیس مارین. بله چون 25 اومده و ضد ووک و تستوسترون دیفالت تبدیل میشه به بهترین گیم. من قبول دارم. 10 خشونت، ریج. I would sooner focus on the mission at hand.
You are withholding information relevant to the mission at hand. Mind yourself, Sergeant. Your behavior has been erratic. You force your way into classified files. You tell us nothing. Gadriel, We deserve to know who is leading us. this conversation is over. عالی. من خدا هم حق داره ولی خب باید چشم بسته ایمان داشته باشه دیگه. من Very نمیفهمم good. چی میخواد از جون من. Resupply. اوکی بزن ببینم عوض کن بپنو چه دمیج کمی میده الان دقت کردم. Holy shit What the fuck. اوه این ویوش چقدر زیاد زد. آقا ولمون کن. یا علی من دارم میمیرم پسر. من دارم میمیرم. چه باید اصلا کنسلش کنیم موقعی که اینو داره میزنه. نباید خیار مثل من اشتباهو بکنی و وایسی. ولی خب علی بدم ببینم. Ammunition depleted. این صدای چیه تا حالا نشیدم اینقدر عموم نشده بود. یه لحظه فرصت بده. ما برگشتیم هم بکن. خب الان اینو ما باید بریم تو اینجا. اما دستش بده حرامزاده رو. دیگه راست بکنم داره برام میخواد دست بزنه. Wretched Neuroprobe has been... Victory is ours, brothers. عالی. Morales, this is Titus. Your men are clear to take the bridge. No traitors remain. Get to Chiron, now! اوکی صرفا باید کمکش میکردم. Sergeant, check the perimeter. Yes, brother. Explain yourself. Need I justify my hatred? You need justify your recklessness. The traitors have a debt to me. And you would throw away your life to collect? Death is my duty! Your duty is to the Emperor. You will die when and where he so chooses, not over some personal vendetta. Do you understand? ببین یعنی حتی میخوان به هم بگن که کجا خودتو نکش هم باید حتما یه جوری لقمه رو دور دهن خودش بچرخونه. ببین نه ببین برای امپرور هم که شده امپرور انتخاب میکنه. نکش خودتو با همین راحتی. Lieutenant, you should see that. عالی دادم. Words as hollow as your fallen brothers. You at least can still Why I am dying. یهو اینقدر شلوغ شد. No victory for you here. باید برگردیم تو. ولی خب یهو دمیج اصلا ببین یهو دمیج میخوری بد میخوری. یعنی اینجوری که این چی بود؟ این چیه من دارم میخورم؟ The power source. It's dangerous. I have spent my life studying it. I assure you it's quite safe. In the right hands. Arrogance. Arrogance. Why must the Mechanicus meddle with the unknown? We follow the will
of the Omnisire. Go ahead. Titus, report to Captain Akaran immediately on arrival. Confirmed. Titus. A Captain Titus was killed on the Forge world of Graia over a century ago. He died holding the power source in his hands. Not even an Astartes could survive power of that magnitude. Morius Luz, come with me. Brother! Brother, what is going on? Henderson! Changing magazine. I think we found our exit. ولی به عنوان کسی که دیگه مثلا کسیش که خشونت بومب دارم تیکه پاره میکنم همه رو average Call of Duty on godlike خشونت 20,000 نفر تیکه همیشه واسش وانی صحبت حتما این چیز خاصه شوشه. مثلا جالبه چه کسی پیدا میشه از منم چیزتر باشه اینطوری باشه که هیچ ایموشنال کانکشن هیچ لذتی این بازی نمیشه. The relay. Our brothers are getting hammered down there. Tatooine. We have given the infernal Xenos a fitting burial. It is not dead. Enlighten us. If Talassa fails to take out the Hive Tyrant, Then our little excursion was all for naught. We should have remained with the main force. Why toil in obscurity when there's glory center stage? Hey, Sergeant? Our brothers are dying while we sneak around in the shadows. if we fail to send this message, we face a massacre. Get it. این کرگر مخالفه دیگه فاز مخالف. داشتم فکر میکردم مثلا باید چیزه که مثلا تو شاید یه سه جا میخوای وایسی بجنگی ولی باید بری به میشن به جای اینکه مثلا اینطوری بهش نگاه کنی که نه میشن is the absolute میشه اینطوری هم بهش نگاه کرد که you're doing too much یعنی مثلا too much باید مثلا ولی اینطوری که مثلا یه مسیری من دارم توی این مسیری اینو نمیارم میزنم اینو نمیارم میزنم دیگه بقیه‌اش خودشون باید بزنن یا مثلا اونوری که باید زدم میرم به پی همون حسی که میخواستم بگم توی اسپایدرمن میخواستن در بیارم ولی نتونستن در بیارم مثلا شاید اون مثالو بزنم درست متوجه حرفم بشی توی اسپایدرمن اینطوریه که تو دوتا میشن میزنی بعد اون مابعی بعد مدرسه بری حالا مثال دارم مدرسه باید بری به مردم باید کمک کنی و زوری هم هست خب حالا اینکه اذیتت میکنه یا نه رو کاری ندارم در اصل میخواد این حس رو القا کنه که اوکی تو نه تنها داری دنیا رو نجات میدی شهرت رو نجات میدی کنار داری میزنی اون وسط باید به مردم هم کمک کنی تو 24 درگیری 24 شلوغی ولی به جای که این حساب القا کنه صرفا میشه یه سری میشن زوری که بزنیم دیگه بچه‌ها یعنی بعد ببینیم اون هدف چیه همچین میگم ببینیم اون هدف چیه آیا میتونه اون هدف رو به دست بیاره یا نه
3 تا چه خبره؟ چه خبره؟ هلو What is this? Thalassa. They killed the Hive Tyrant. They are falling. All of them. یه لحظه اینطوری بودم که من جونم موجه یکی دیگه قبول به این باس رو قبلا جلو من انداختی الان یه دونه 3 تا The Hive Tyrant was controlling these underlings via synaptic link. The turmoil you now see among the enemy can mean... What is this? I do not know. You wish to bring Holgar here that you may kill him! Heretic! Heretic! You will betray us Okay. as you betrayed them on Graia! Lies. Arrest him! He means to kill her! Lieutenant! Gadriel, I am no heretic. He seeks the Power Stone for himself! You Oh. must be stopped! Kill the heretic! Kill him! Enough! عجبا What have you done? آه. چه باس مزخرفیه با چیکار کرد فرار کرد اوکا Did he escape? I don't know. Lieutenant!
This is Titus. Chaos forces have been detected entering the system. They are going after Aurora. We are leaving for Demerium immediately. How did you know? I was a boy on Calf when the Word Bearers attacked. I came to know the mark of chaos. We're returning to the battle barge. Okay. I understand your actions, but your suspicions end here. Are we clear? الیس بروز Yes, sir. منطقی. این دیگه بدترین حالت فاکتاب بودن خوش نشون داده. داشتی میکشتش باز یارو اینطوری که آقا اندرسن راکش. اگه واقعا به خودش اومده باشه، اگه این یه سر باشه، واقعا ساسپشن ها رو کنار گذاشته باشه. Exactly. No, this will be a first. The Codex Astartes does not support this action. But I am looking forward to it. Stay close. It's almost impossible to regroup if we're separated. 60 seconds. Helmets. Sir. I must apologize for my actions on Abrax. Unnecessary. I fell prey to suspicion. Almost killed you. When I was a young captain, one of my men questioned my motives, brushed his concerns aside, and I paid the price. Your suspicions arose because I failed to answer your doubts, as I failed to answer his. Stand by for suborbital drop. Oh, I'm willing to fight beside you. my brother. As are we, brother. You grew up on Calf. Brother. Seven someone not dead today. Why, sir? آره بالاخره گیم شروع شد. گیم خوب شد حاجی. آره Auspex cannot keep up with all this debris. We must navigate by sight. We will make ایو. it. Now focus. آخ اوه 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 Careful. یه لحظه my brother حواسم نبود my brother غالي God damn. No, this is actually good. God damn. یه دارم تبدیل به شهاب سنگ میشم اولا. Emperor bless you. God damn. Morph. I enjoyed it. It's loading. Joining server to upload your fun. Okay, Emperor. Tell the Emperor I had fun. Heretics. What? What? No funds on VAR. True. Heresy. اولین قدمم ماسکو در آوردن. برو بریم. Clear a path. We shall make short work of these traitors. Quicker than they deserve. اوه همه رو به هم داد. همه رو اینفینیت لایت کامبو گراند اسلام. اوکی بوم یا علی
هیچ کاری نکن. واه واه چی میگی ها؟ چی میگی؟ ببین یه دونه میرم بالا همونو میام تو صورتت پسر خوب، پسر خوب. ترکیب اسنایپر و همر خیلی چیز عجیبیه. Like how does it work؟ البته تو چیز بود آردی تلپورت کرد. اسنایپ میزنی و ولمون کن. بعد میری یه دونه همه میزنی اصلا اکزیکیوت میکنی تمام. دارک سول شد چرا؟ Victory or death! Observe this location. Second Company! We hold this ground in the name of the Primer! Yo. If we die with vengeance! Defend of the banner hard. Ready to deploy special. بیشتر داشتی در لحظه بمونم. سینما damn. Oh. Cinema. Lord Calgar. Lieutenant, I received your message. Brief me. Oh, the message has been sent. Oh, brothers. Brothers! The heretics clamor for a taste of victory. But we will defy them this day, as we have defied them for 10 millennia. We are the sons of Ultramar, servants to the Emperor and guardians of the Imperium. Let these wretches feel the wrath of ancient vengeance! Oh, Hodge. My lord, our vanguard forces are through the field. Hit them hard, Captain. Yes, Lord. All forces, fire at will. Blind! Brother Titus, you will have only moments to execute your plans. Move quickly. Ali. Only have a moment. This must be the control unit. Do you understand any of this? No. Lieutenant, do we have a solution or not? Stand by.
out of options. Oh, brother. Oh, I won't let you get killed, my brother. Goddamn redemption, brotherhood. I like this guy. You know. Now he. My lord. How many more? 3. You have brothers in mind. Meridian and Talassa. We will handle the last one. I'll get them moving. Brief them over the Vox. Yes, Captain. Do you hear that? Let's go! Sister on, how'd you take it some good run? They are everywhere. Honored brother, join us, and you may sate your rage and aid our cause. Lead me to the slaughter. Onward. Olha. Oh, what? Aí se chama esse. Escara. Ready to deploy special tactics. Oh. Holy terror. We have our chance. Go! Oh. Orada vereyim. 1 saniye hem icraya نبود توی. One's mine, brother. Lieutenant Exelorg, rally on my position. Let us burn these heretics to ash. Yes, my lord. Damn. God damn. Oh. Indomitable Ultron spirit. God damn. The power. حالا یهو میگه لورد کالیا رو باید بکشی. چرا؟ رفت تو وارپ و به هم ریخت. یا برو آمو.
ای وای ای وای ای وای ای وای آخ ملا What the You lie. You are no match for them, heretic. Huh? So you deceive. Okay, I'm back. This fool tried and failed to contain it. I'm sure you use it. ای یو خب حالا برو چیکار کن برو دستشو بزن نه What is going on? ای یو آه اصلا نیاز نبود بزنیم چیز کردم کردم پری کنم ولی خب دمیجی ندادم اصلا با پری کردم دیگه That's it. Okay. We are surrounded. Kill as many as you can, brothers. They are mere imitations. More trickery. Guard yourselves. Imbara is weakening. That last fight will... Over there. Something is happening. Watch your backs. He has eyes everywhere. Oh, okay. Lord Calgar! Could be another illusion. We shall find out. Lord Calgar! My words to you, Antalasar. Speak them. My lord, Speak them, or be slain for an impostor. rules should never make a prisoner of intelligence. Titus, it is good to see you. Their sorcerer's power wavers. He is vulnerable. See how his domain weakens as he does.
اوه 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 The ideal ultramarine. Prepares for another attack. The man. It is the artifact. It must be. There is almost limitless power within that shard. Oh, what the fuck. الو چی میگه این واسه خودش جامپ اسکر میزنه چرا؟ بایک خورده و بیستم نه ایوه ایوه من For your brothers Get up آخیرم من میشرخونم ای بابا اولی رو نچرخوندم دومی رو نچرخوندم دیشوان damn My brothers are they gone? Rise, son of Gilliman. Brother, it is over. You did it. Brother! Damn Rise, Titus. Your duty is not yet done. اربابم من دستور داد Brother For the Emperor! For the Emperor بعد موشک هم از پشتم میان بیرون اوه اوه چیزایی ذهنم یه قضیه نهار دیگه یه تئوری سر همین یتکی دیدم که خود امپرور با تایتس صحبت کرد یه لحظه و به خاطر اون افکت صدا و ویسک درست یادم نیست مهم نیست درگیر تئوری هاش و دیتیل های بیشترش بعداً میشیم شاید با ایمان فانتزی من یه ویدیو 1-2 ساعت هم سر اسمان رو دادیم who knows Emperor Gaija. And you, sir. Brothers, I am called to serve elsewhere. You'll be missed, my lord. I will not forget the blood we have drawn together. Nor shall we. I owe you both a debt. You have restored my faith in brotherhood.
We shall await your return. Master, But not mine. this Titus But notice this, I'm watching you. mission never completely fade. I will be watching you. Watching you. Should you falter on the path for even a moment, I will show no mercy. Oh. Leandros. My lord, it is time. عالی. Oh, goddamn, did you get it? حرف ها کافی نیستند. بذار اکشن هات چیز کنن. For the Emperor دیگه حرف زدن فایده نداره بگیم که این پله اینجوری بوده اونجوری بوده. هرسی و هرتیکو تو خیلی خوب. فاکار. خب در اصل ووک در این بین گیم های آشغال بالاخره شاهکار هایی یا پرت. حالا بعدا راجبش صحبت میکنم اگه بستگی داره، چون از اون چیزاست که حس میکنم به خاطر تصویری که حول محورش هست یا حالا اون شکل مخاطباش اوناست که مثلا به جایی که تو نیم ساعت جمع جور کنم باید 2 ساعت جمع جور کنم ویدیو رو و بیشتر توضیح بدم. حالا باید ببینیم چی میشه. Courage and honor همه این چیزا دیگه نمیمونه. امیدوارم از ویدیو لذت برده باشید و حالا ببینم چیکار میکنم ویدیوش. من در اصل فرستیم پیش میدم، حالا هر کی میخواد بگه shut the fuck up. Yeah,